سلام. بیایید یک نوار قلب مهم دیگر رو با هم مرور کنیم. برادیاریتمی و تظاهرات مختلف اون در نوار قلب همیشه برای پزشکان مورد توجه بوده. در این میان وجود علائم بالینی مرتبط مانند سینکوپ، پرسینکوپ، سرگیجه، تنگی نفس و ضعف در فعالیت غالباً در تفسیر نوار قلب بیماران با تظاهرات برادیاریتمی مورد توجه قرار میگیره و برای تعیین پلن درمانی نه تنها به معیارهای پرخطر در نوار قلب بلکه تظاهرات بالینی نیز توجه ویژه‌ای میشه. بیماری را که امروز مورد بررسی قرار میدهیم خانم 75 ساله‌ای است که سابقه فشار خون بالا و مصرف والزارتان را ذکر می‌کند. بیمار جهت جراحی کاتاراکت به همکاران چشم پزشک مراجعه می‌نماید. در بررسی قلبی قبل از جراحی به دلیل اختلال در نوار قلبی که ملاحظه می‌کنید به اورژانس بیمارستان ما ارجاع می‌شود. لازم به ذکر است که یافته‌های اکوکاردیوگرافی در محدوده نرمال بودند. برای ارزیابی اولیه نوار قلب توسط شما من چند لحظه سکوت می‌کنم. قبل از تفسیر نوار قلب به استاندارد آن توجه بفرمایید. همان گونه که می‌بینید گین نوار قلب 20 میلیمتر میباشد و لذا آمپلیتود امواج پی و کمپلکس های قلبی 2 برابر مقدار واقعی است، اما تأثیری بر روی فواصل زمانی ندارد. ریتم دهلیزی سینوسی و سایکل لنگث حدود 690 تا 700 میلی ثانیه، یعنی ریتی حدود 85 بیت پر مینت می باشد. کمپلکس های بطنی نرو و شواهدی از تغییرات مهم استیتی مشاهده نمی شود. البته یک نکته مهم در رابطه با روند پاتولوژیک در این نوار قلب وجود دارد که در ادامه به آن خواهم پرداخت. همان گونه که ملاحظه می کنید بر اساس یک الگوی منظم بعضی از امواج دهلیزی به بطن منتقل نمی شوند. اگر بخواهم این الگو را توضیح دهم، موج پی اول با پی آری در حدود 140 تا 150 میلی ثانیه به بطن منتقل می شود. میزان پی آر در موج پی دوم افزایش مختصری داشته و حدود 190 تا 200 میلی ثانیه است و موج پی سوم بلاک شده است. موج پی بعدی دوباره با پی آر کمتر به بطن منتقل می شود، یعنی چیزی حدود 160 میلی ثانیه و این الگو ادامه می یابد. همان گونه که می بینید میزان پی آر در کامپلکس قبل از پی بلاک شده نسبت به پی آر در بعد از پی بلاک شده مختصری طولانی تر است. این الگوی بلاک را به طور معمول موبیتس تایوان از بلوک های درجه دوم ایوی نود می نامند. با هم نوار قلب بیمار در بیمارستان ریفرال را مرور کنیم و مجدد به این نوار قلب برخواهیم گشت. همان گونه که در این نوار قلب ملاحظه می کنید ریتم بیمار سینوسی و سایکل لنگث حدود 750 میلی ثانیه، یعنی ریت دهلیزی حدود 80 بیت پر مینت است.
یعنی مختصری ریت دهلیزی نسبت به نوار قلب قبلی کاهش نشان می‌دهد. تفاوت مهمی در شکل کمپلکس های بطنی و میزان پی آر مشاهده نمی شود. و حدود همان 150 تا 160 میلی ثانیه است. به نظر کمی حرکت در پای چپ بیمار وجود داشته که سبب بروز آرتیفکت در لیدهای مربوطه یعنی لید 2، 3 و AVF شده است. نکته مهم عدم وجود بلاک قلبی در این نوار قلب است. به این معنا که با کاهش مختصر ریت دهلیزی بلوک قلبی برطرف شده است. اما چه مکانیسمی در این روند دخالت داشته؟ همان گونه که در ویدیوهای قبلی توضیح دادم، هدایت در AV نود تحت تأثیر سیستم اتونوم است. یعنی با تشدید اثر سمپاتیک هدایت در AV نود بهتر و با تقویت اثر پاراسمپاتیک میزان هدایت از AV نود کاهش می‌یابد. به همین دلیل ماساژ سینوس کاروتید می‌تواند سبب افزایش میزان PR اینتروال و فعالیت ورزشی با تشدید اثر سمپاتیک می‌تواند سبب کاهش محسوس و یا عدم تغییر در PR اینتروال علی‌رغم افزایش هارت ریت گردد و این یعنی غلبه بر خصوصیت دکرمنتال در AV نود به دلیل عملکرد سمپاتیک. اما روند هدایتی در سیستم هیسپورکینج تابع از ریت ورودی است. یعنی هر چقدر که میزان امواج دهلیزی بیشتری از AV نود عبور کنند و به سیستم هیسپورکینج بیمار وارد شوند، شدت اختلال نمود بیشتری دارد و سطح بلوک قلبی افزایش می‌یابد. از این جهت در مواردی که پاتولوژی در سیستم هیسپورکینج وجود دارد، با تشدید اثر سمپاتیک مانند فعالیت ورزشی و کاهش اثر پاراسمپاتیک مانند تجویز آتروپین، سطح بلوک قلبی بیشتر و حتی وقوع آسیستولی و ادوانس AV بلاک محتمل تر است و به همین دلیل این بیماران غالباً با علایم پرخطرتری مانند سینکوپ یا پرسینکوپ به مراکز درمانی مراجعه می کنند. بدیهی است که تشدید عملکرد پاراسمپاتیک مانند ماساژ سینوس کاروتید می تواند از شدت بلوک در نوار قلبی این بیماران بکاهد. اما چه یافته‌هایی در این نوار قلب وجود دارد که ذهن پزشک را بیشتر به سمت وجود پاتولوژی در سیستم هیسپورکینج میبرد؟ اولی و شاید یکی از مهمترین نکات قابل توجه در این نوار قلب عدم مشاهده سپتال کیو ویو اکتیویشن در لیدهای 1 AVL و V5 و V6 می باشد. این یافته می تواند یکی از نشانه های وجود فیبروز در سپتوم بین بطنی و متعاقب آن آسیب به سیستم هیسپورکینج باشد. یافته مهم دیگر میزان PR اینتروال کوتاه، یعنی کمتر از 160 میلی ثانیه در امواج هدایت یافته از دهلیز به بطن است. از طرفی میزان افزایش PR اینتروال در دومین کامپلکس حدود 40 میلی ثانیه است و این معنا را می‌دهد که شدت اختلال در AV نود قابل توجه نبوده و پاتولوژی در ناحیه سابنودال وجود دارد
زیرا اختلالات AV نود به دلیل آسیب فست پتوی و هدایت از مسیر اسلو پتوی با PR اینتروال های بیشتر از 200 میلی ثانیه و غالباً حدود 300 میلی ثانیه خود را نشان می‌دهند که در این نوار قلب مشاهده نمی‌شود. لذا با در نظر گرفتن سن و یافته‌های نوار قلب علی‌رغم نبودن علامت بالینی مرتبط با بلوک قلبی، لازم است با توجه به امکان پیشرفت بلوک قلبی و خطر بروز حوادث ناگواری مانند سینکوپ به صورت پیش دستانه برای این بیمار پیس میکر دائم 2 حفره‌ای تعبیه شود. در این جدول‌ها تفاوت‌های نوار قلب و روندهای پاتوفیزیولوژیک در بلوک‌هایی که به اختلالات AV نود و یا سیستم هیسپورکینج مربوط هستند را ملاحظه می‌کنید. همیشه این احتمال را در نظر داشته باشید که ممکن است بیماری‌های سیستم هدایتی قسمت‌های متنوعی را درگیر کنند و لذا بلاک در چندین لول از سیستم هدایتی وجود داشته باشد. در این موارد مطالعه الکتروفیزیولوژی و یا مانورهای اثرگذار بر تشدید و یا کاهش عملکرد سیستم اتونوم جهت تعیین سطح پاتولوژی در بلوک قلبی کمک کننده است. بیماری را که معرفی کردم از این جنبه مهم است که بهبود بلوک قلبی با استراحت و حتی سابقه مصرف بتا بلاکر و قطع دارو و سپس مشاهده بهبودی در حضور یافته‌های نوار قلب مرتبط با اختلال سیستم هیسپورکینج نباید پزشک را به اشتباه بیاندازد. در این موارد نباید بلوک را به اثرات دارو مرتبط کرد، زیرا در حضور نکات مطرح شده پاتولوژی در سیستم سابنودال با قطع بتا بلاکر بهبودی نداشته و متأثر از تغییرات اتونوم است و امکان برگشت علائم زیاد می باشد. در مواردی که شک و تردیدی در مورد سطح بلوک قلبی وجود دارد می توان از مطالعه الکتروفیزیولوژی کمک گرفت. قبل از پایان این ویدئو خواهش میکنم یک بار دیگر نکات بسیار مهمی که در تشخیص بلوک‌های قلبی درجه دوم باید مورد توجه قرار گیرد را مرور بفرمایید. توجه به این نکات میتواند در منیجمنت بیماران بسیار مؤثر باشد. از اینکه تا پایان این ویدئو با من همراه بودید از شما سپاسگزارم. منتظر دریافت نظرات ارزشمند و تجربیات بالینی شما در این مورد هستم. شاد و سلامت باشید.